سلام دوستان عزیز، 24 دی ماه 1400 هست، حدود 3 بعد از ظهر. داریم میریم خدمت شیخ اجل سعدی شیرازی تا انشاءالله اولین حکایت گلستان رو اونجا ضبط کنیم. پس با ما باشید. اردیبهشت که میشه بوی بهار نارنج اینجا میپیچه حسابی. کوه سعدی، آرامگاه از اینجا پیدا است. از ماشین پیاده شدن، نمای دور مقبره رو ببینیم. آن را که غمی چون غم ما نیست چه داند، آن را که غمی چون غم ما نیست چه داند، که از شوق تو دیده چشم می‌گذراند. سلام بر شما شیخ اجل سعدی بزرگ شیراز. خیلی فضای خوبی است، به خصوص الان که بارونم زده، هوای عالی، هوای پاک، جاتون حسابی سبز. میریم یه جای خلوت و دنج پیدا کنیم که مصطفی همسر بنده انشاءالله اولین حکایت از کتاب شیرین گلستان سعدی رو بخونه و بقیه حکایت ها انشاءالله در منزل ضبط کنیم. منت خدای را عزوجل که طاعتش موجب قربت است و به شکر اندرش مزید نعمت. هر نفس که فرو می رود ممد حیات است و چون برمی آید مفرح ذات. حکایت اول گلستان سعدی درباره این مطلب هست که دروغ مصلحت آمیز به از راست فتنه انگیز. خب قطعا مقصود و منظور شیخ اجل از بیان این جمله تشویق انسانها و یا آدمها به گفتن دروغ نیست، بلکه می‌فرماید راست فتنه انگیز نباید گفته شود. یعنی راست فتنه انگیز چنان زشت و ناپسند است که دروغ مصلحت آمیز بر آن مزیت دارد. در واقع دروغ مصلحت آمیز از زبان سعدی دروغی است که انسان با آن حقیقتی را نجات می‌دهد و در واقع ریختن آب بر آتش فتنه و فساد است. اکنون اصل حکایت را از زبان خود سعدی بشنوید. باب اول در سیرت پادشاهان. حکایت اول. پادشاهی را شنیدم به کشتن اسیری اشارت کرد، به معنای فرمان داد، دستور داد. بیچاره در آن حالت ناامیدی ملک را دشنام دادن گرفت و سقط گفتن. سقط گفتن به معنای همون دشنام دادن که گفتند هر که دست از جان بشوید، یعنی ترک جان بگوید، هر چه در دل دارد بگوید. وقت ضرورت چون نماند گریز، دست بگیرد سر شمشیر تیز. اذا یأس الانسان طال لسانه کسنور مغلوب یسول علی الکرب. هنگامی که انسان از همه جا ناامید میشه، زبانش دراز میشه، مانند گربه‌ای که گرفتار شده در دست سگ و شروع میکنه به چنگ انداختن. ملک پرسید چه میگوید؟ یکی از وزرای نیک محضر پاکیزه نهاد گفت ای خداوند،
همی گوید والکاظمین الغیظ والعافین علی الناس. ملک را رحمت آمد و از سر خون او درگذشت. وزیر دیگر که ضد او بود، مخالف او بود، دشمن او بود، گفت ابنای جنس ما را نشاید در حضرت پادشاهان جز به راستی سخن گفتن. ابنای جنس در اینجا به معنای همرتبگان، همکاران. این ملک را دشنام داد و ناسزا گفته. ملک روی از این سخن در هم آورد و گفت آن دروغ وی پسندیده تر آمد مرا از این راز که تو گفتی، که روی آن در مصلحت بود و بنای این بر خبث. خبث بدسرشتی، پلیدی. و خردمندان گفتند دروغی مصلحت آمیز به که راستی فتنه انگیز. هر که شاه آن کند که او گوید، حیف باشد که جز نکو گوید. حیف باشد جور، ستم، دریغ. بر طاق ایوان فریدون نوشتند جهان ای برادر نماند به کس، دل اندر جهان آفرین بند و بس. مکن تکیه بر ملک دنیا و پشته، که بسیار کس چون تو پرورد و کشته. مکن تکیه بر دنیا، تکیه در اینجا معنی اعتماد کردن، پشت باز همه معنی تکیه کردن، استناد کردن. چو آهنگ رفتن کند جان پاک، چه بر تخت مردن چه بر روی خاک. فعلا خدا نگهدار.